شهر تورنتو شهر قشنگی است، شهر تمیز و با آب و رنگی است. خیابان‌هایش سبزند و زیبا، با خانه‌هایی باز و فریبا. دریاچه‌هایی پر آب دارد، سنجاب‌هایی کمیاب دارد. خیابان یانگش مشهور عالم، سرما و سوزش گرفته حالم. از شرق تا غرب، بالا به پایین، بینی تو اینجا 70 آیین. از خانقاه تا دیر و کلیسا، درویش و هندو مؤمن به عیسی. از حاجی شهر تا دائم الخمر، فرقی ندارد زید است یا عمرو. قانون برای همه همان است، جان خلایق اندر امان است. از هر نژادی فت و فراوان، آدم تو بینی اندر خیابان. از چین و ماچین تا بنگلادش، مرد و زنانی اهل مراکش. ایرانیان هم اینجا زیادند، کم ادعا و خالی ز بادند. دکتر، مهندس یا که پزشکند، یا تو بیزنس آب زرشکند. هر یک به نوعی درگیر کارند، خوش اشتها و خوش ابتکارند. 3 پرچم و 100 دسته دارند، اندیشه هایی در بسته دارند. بعضی ها فقط دنبال پولند، بی خیالند و شاد و شنگولند. کاری به کار کسی ندارند، راجب وطن حسی ندارند. بعضی از آنها سرمایه دارند، خب عده‌ای هم بیکار و بارند. آنها که دارند دائم اسیرند، بیکارها هم ولفر میگیرند. حزب اللهی هم اینجا زیاده، با ماشین‌های ارزان و ساده. BMW یا بنز دارند، از ماشین‌های گران بیزارند. چون سینه چاک مستضعفینند، تو خونه‌های پسرود میشینند. از بوی خاک تورنتو مستند، پی الگوهای وطنی هستند. ای داد و بیداد از 3W، ای داد و بیداد از 3W، بلای جان هی و شی و یو. ورک و وومن و ودر رو میگم، رابطه های کدر رو میگم. بس بی ثبات و بی اعتبارند، رحم و مروت اصلا ندارند. امروز بدند و فردا عالی‌اند، گاهی هم کمی حالی به حالی‌اند. چی بگم والا، کاناداست دیگه، اینو هر چند وقت خانمم میگه.
خب شکر خدا هواش تمیزه، سیب و انگوراش خیلی لذیذه. اما چه فایده، من میشه وومن با این دلار 3000 تومن. گاهی به خودم میگم ای بابا اینجا رو ول کن برو اوشاوا. بیمه ماشین میگن ارزونه، افوردبل اجاره خونه. بعد یادم میاد اونجا که بریم از غم غربت دپرس میگیریم. بله تورنتو شهری گرانه ولی عوضش عین ایرانه. هم دوغ و کشک و بربری داره، هم سوسیس های بندری داره. مجله های فارسی زبانش، سلام تورنتو، ایران جوانش، چیزای خوبی گاهی دارند اگرچه فقط آگهی دارند. آره عزیزم اینجا تورنتوست، بی اعتنا به او و من و توست. اگه پول داری اینجا بهشته، وگرنه همش سیاه و زشته.